همین کشوری که 45 سال پیش تیمسار جهانبانی وقتی استارت میزد به هواپیماش استارت میزد، تمام پایتخت کشورهای خاورمیانه میگفتن یا ابوالفضل اومد، تازه میخواست بره حال کنه، میخواست بره یه دور بزنه. نیروی هوایی ایران قدرت هواییش یعنی طوری شده بود که جنگنده های ایران دیگه حال نمیکردن رو ایران مانوریان. ما اجازه داشتیم بریم رو خاک عراق، سوریه، اردن. گوش کنید ملت، ما میتوانستیم در عرض 48 ساعت بر تمام چاهای نفت خلیج فارس و چاهای نفت خاورمیانه حاکم بشیم، یعنی امپراتوری هخامنشیان. شاهنشاه ایران وقتی تشریف فرما شدن به بیروت، تشریف فرما شدن به لبنان، همه ریختن رو دست و پاش. آقا تو رو خدا آشتی کنون را بنداز. موسی صدر دیگه مونده بود کجای شاه رو ببوسه.